سلام، به مکانیک شو خوش اومدید. با یه قسمت دیگه از طراحی مکانیزم در خدمتتون هستیم و میخواهیم در واقع یه چنین طراحی رو براتون انجام بدم. قبل از اینکه بریم وارد ویدیو بشیم حتما ما رو سابسکرایب کنید، حتما دکمه زنگوله رو بزنید تا ویدیوهایی که براتون آپلود میکنیم براتون بیاد و بتونید بهترین استفاده رو از ویدیوها ببرید. بریم که ویدیو رو با هم دیگه داشته باشیم. خیلی خب، میخوایم طراحی رو با هم دیگه انجام بدیم. کنترل این رو میزنم، وارد بخش اسمبلی کار میشم، اوکی میکنم به این صورت. خیلی خب، حالا در واقع این رو باید به میلیمتر تبدیل کنم در ابتدای کار. وارد بخش اسکیچمون میشم، نمای فرانس رو میگیرم، اسکیچ روش فعال. البته نیازی نیست که در واقع شکل برای ما ایجاد کنیم. اینجا در واقع وارد این قسمتمون میشیم تو لاکس و این نیو رو برای خودم میزنم. وارد ایزو باید بشیم و آورد ترانسمیشن گیر و اینجا در واقع دوتا گیر بر ما وجود داره، یکی هست گیر یا یکی هم پینیون در واقع، که در ابتدا میام از گیر برای خودم استفاده میکنم و بعدش میام پینیون رو برای خودم خواهم گرفت. پس گیر رو میگیرم، میارمش در واقع در اینجا، اوکی میدم بهش. حالا در واقع این رو برای خودم میدم دو به این صورت. نمبر اف تیسش رو برای خودمون میدیم 40 و بینیون استرس رو هم برای خودم میدم 30. پریشرش رو همون 20 برای خودم قرار میدم. پیسش رو همون 12. هابش رو برای خودم میزنم 20. اوکی میکنم. این در واقع اینجا برای در میشه و 20 میشه. شفتش رو هم برای خودم میدم 10. یه شفت در واقع در اینجا برای ما ایجاد میکنه و در واقع یه چون این چیزی در واقع برای خودمون ایجاد خواهیم کرد. و حالا اوکی میدم. مدولش چرا تغییر کرد؟ بیام در واقع اینجا مدولش همون 2 هست برای ما، تغییر نکرد. خیلی خوب، حالا در واقع بیام و پینیون رو برای خودم ایجاد کنم. پینیون اوکی میکنم، مدولش رو برای خودم میدم 2. نمبر اف تیسش رو برای خودمون میدیم در واقع 30. ایرز نورش رو هم میدیم برای خودمون 40 به این صورت و پیسش رو هم همون 12 و ریشرش رو هم همون 20. آبش رو برای خودمون میدم 20. اوکی کنم فیل کنیم. اینجا برای ما 20 قد شد و شفتی هم که اینجا در واقع برای ما وجود داره اینجا اینم میدم همون 10. اوکی رو میزنم و یه چنین چیزی رو در واقع برای ما ایجاد خواهد کرد. بقیهش رو هم همون برای خودمون قرار بدیم و اوکی رو خواهیم زد.
خیلی خوب اومدیم و دو قطعه هایی رو برای خودمون ایجاد کردیم. حالا بعد اون دو قطعه رو با هم دیگه کوپل کنم و شکلی که مد نظر هست رو برای خودمون ایجاد کنیم. خیلی خوب میایم اینجا در واقع وارد میتمون میشیم. خیلی خب حالا در واقع باید میت رو بهش بدم. قبل از اینکه وارد میتمون بشم باید این رو در واقع از حالت فیکسی درش بیارم و به فلوت تبدیلش کنم. به این صورت این رو به فلوت تبدیل میکنم. این رو هم که در واقع برای ما فلوت هستش. خیلی خب میایم اینجا. حالا در واقع میت رو برای خودمون میگیریم. نمای رایت رو انتخاب میکنم با این صفحه. اوکی رو بهش میدم. اوریجین رو در واقع انتخاب میکنم با این و کوینسیدنت تریک رو بهش میدم که در واقع در وسطش قرار بگیره به این صورت. اوکی رو بهش خواهم داد. وارد میت هم میشم. دوتا میت رو که در واقع بهش دادیم. حالا به این قطعه هم برای خودمون میت میدم. میام نمای تاپ رو میگیرم به این صورت با این پارالل رو میزنم و شکلی که در واقع در اینجا وجود داره هم باید عکس بشه برای من. اوکی میکنم به این صورت. حالا در واقع میام و باید بیام اینجا در این قسمت این رو برای خودم شاو کنم و اینجا در این قسمت این رو هم برای خودم شاو کنم. بعد بیام در واقع این رو با این برای خودم اوکی بدم و به این صورت ایجاد کنم. حالا در واقع هایدشون میکنم. هایدشون خواهم کرد و در واقع یه چنین چیزی بر ما ایجاد خواهد شد. حالا در واقع باید بهش مکانیکال میت بدم. مکانیکال میت بین در واقع این و البته که این اشتباه هست. یا از این دستی بیام بیرون. بیام حالا دیگه میت رو بگیرم. این قطعه مکانیکال میت رو بگیرم. مکانیکال میت بیر در واقع این رو برای خودم میدم 40. این رو هم برای خودم میدم 30. اوکی میکنم و میریم و واردش میشیم ببینیم که اتفاق برای کارمون افتاده. یعنی اینجا اول باید مرزش در میابه کنترل زد بزنم. بیام اینجا کنترل زد این گیری که وجود داره رو برای خودم پاک میکنم. میارمش این رو در واقع حالا بیارمش در اینجا قرار میدم و بعد این کار برای خودم انجام خواهم داد. بیارمش در اینجا به این صورت. و حالا در واقع وارد مکانیکال گیر هم میشم. اینجا مکانیکال گیر اینو میگیرم 40، اینو هم میگیرم 30. اوکی میدم بهش و حالا در واقع بهش اوکی رو خواهم داد و ببینید که در واقع حالا برای ما درست شد. خیلی خوب حالا وارد موشنمون میشم. اوکی رو میزنم اینجا وارد موشن میشم. بخش سالیدورک موشن رو فعال میکنم. موشن انالیزیز رو خواهم گرفت و در واقع موتور بهش میدم. موتور مثلا 12. اوکی رو میزنم. حرکت بشم. یه چون این چیزی در واقع برای ما ایجاد خواهد کرد.
خیلی خب، اگر خواستیم نمودار براش بگیرید میایید در واقع در مثلا میخوام من در اینجا برای خودم یه نمودار ایجاد کنم، create motion رو میزنم، میام مثلا میخوام displacement و velocity اوکی رو در واقع اینجا باید یه سفر رو انتخاب کنم، اینم پاک میکنم، این رو برای خودم میگیرم، این رو برای خودم در واقع خواهم زد که یه چنین نموداری رو به ما در واقع خواهد داد و ایجاد خواهد کرد. حالا مثلا میام براش کانتکت هم میتونم تعریف کنم، میام در واقع در اینجا بین این قطعه و این قطعه برای خودم کانتکت تعریف میکنم و بهش میتونم مثلا متریال بدم، میام مثلا استیل رو بهش میدم، استیل و اوکی رو خواهم زد. میاد مثلا حالا اگر در واقع بچرخونیمش یعنی چه اتفاق براش خواهد افتاد. بعد میاد و مثلا استیل فولادی که در واقع برام وجود داره رو خواهد چرخون. حالا بیام مثلا ازش نمودار بگیرم به این صورت، create motion اونجا و velocity و در واقع اوکی رو اینجا تو این دو تا شکل انتخاب شده، قطعا به مغلط رو میده اینجا. بله همین اوکی رو خواهم زد و میاد در واقع همون نمودار رو به ما خواهد داد. خیلی خوب، اینم در واقع از طراحی یه چنین گیرهایی یا در واقع چرخدنده هایی که در واقع اومدیم براتون ایجاد کردیم و نحوه کپی کردن اون رو بهتون گفتیم. خیلی خوب، خیلی خوب دوستان، ممنون که تا اینجا با ما بودید و اگر مشکلی در قالب ویدیو براتون پیش اومد حتما برای ما کامنت بذارید، حتما بهتون جواب خواهم داد. خیلی خوب، اگر از ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید ما رو، با این کار به من انرژی میدید و تا قسمت دیگر با ما خدا نگهدار. شعار همیشگی ما با ما میکنیم.